این رو هی تمرین کنی، بعد کم کم به یه باور میرسی برای اون مصیبت بزرگ و بزرگ. حالا اینا توی مصیبت ها کوچک کوچک من یه بخشی از زندگیم و بخشی از اموالم و بخشی از تعلقات و تملکاتم از دست میدم، ولی لحظه‌ای که موت میاد من همه اینا رو یه دفعه باید از دست بدم. اون کسی که تو سختی ها و شدائد دنیا هی تجربه کرده، هی گفته انا لله و انا الیه راجعون، ما والله به سمت الله برمیگردیم، او قلبش قرصه، اون لحظه محکمه و این رو تمرین عبدیت کرده، آماده این صحنه است، چیزی از دست نمیدم. اینا مال الله بوده، الله گرفته، الله بهتر از اینها رو در عالم برزخ و عالم بعد از موت به من میده، اصلا جای نگرانی نیست. من اینا رو بارها تجربه کردم. و انا الیه راجعون، ما به سمت الله برمیگردیم، جای نگرانی نیست، فقط منتقل میشم از یه عالم به عالم دیگه، تمام. برای همین مولانا میگه وهم تفریق سر و پا از تو رفت. مردم دیگه شاید از مرگ بترسن، تو دیگه از مرگ نمیترسی.